حضور آمریکا در این منطقه ما جز شر و فساد هیچ اثری نداشت. پا تو این منطقه گذاشتن با خودشون شر و فساد آورد. هر جایی که قدم میگذارن یا ناامنی است یا جنگ داخلی است یا کارهای از قبیل ایجاد داعش است. ما می‌خواهیم چهره واقعی آمریکا دیده بشه. ملت‌های مسلمان بفهمند چهره واقعی آمریکا چیست و کیست. پشت این ظواهر طرفداری از دموکراسی و حقوق بشر و این حرفای دروغ و نفاق آلودی که میزنن پشتش چیه؟ این مردم باید بفهمن. این نکته بعدی این است که علاج این دشمنی هم یک چیز بیشتر نیست و او فاستقم کما امرت، ایستادگی. خداوند متعال به پیغمبرش در مقابل این مشکلات فرمود فاستقم کما امرت و من تاب معک. استقامت، ایستادن. البته ایستادگی سختی هایی هم دارد، نه اینکه کار آسانی است، لکن تسلیم شدن سختی های بیشتری داره. فرقش هم این است که شما در راه استقامت و مقاومت هر سختی که متحمل بشید خدای متعال به شما اجر خواهد داد. ذالک